با سلام خدمت همراهان کوکستان. مجدد اومدیم توی منطقه معادن، منطقه که طلا داره، برای ببینیم این بار سنگایی که میشه در آن طلا رو جستجو کرد، ذخایر طلا رو جستجو کرد، کدوم سنگا هستن. بریم داخل اونجا تا در مورد ذخایر سنگای طلا در ایران تو چه سنگای بیشتر و تو چه رگای ما باید بیشتر دنبال طلا بگردیم. اینجا که دیگه معرف حضورتون هستش، یک معدن طلای قدیمی هستش. خب از یکی از این ورودی ها باید بریم پایین. همو جان ببینید ورودی کجوم هستش. این ورودی رو هم میشه رفت؟ نه، از همین ورودی اینجا میریم پایین. خب صبر کن من چراغ رو روشن کنم. همو جان یا علی میریم سمت پایین تا برسیم به یکی از آبراها. حواستون باشه خاک خیلی چی هستم. خب بیاین. خب بیاین اینجا. همو جان سنگ هایی که طلا تو اونا تشکیل میشه، یا سنگ ها اکسیدی هستن یا سولفوری هستن، یا ترکیبی از این دوتا هستن، یا به صورت طلای آزاد هستش که نتیجه فرسایش یا برخورد شهابسنگ تو قسمت های از کره زمین که شهابسنگ های از جنس طلا بوده. در ایران ما به صورت طلای آزادی که بتونین تیکه های اینقدی پیدا کنین نادره، یعنی کم هستش. مثل فیلم های خارجی همو جان که میرن مثلا تابه گردونی میکنن، تیکه های طلای اینقدی پیدا میکنن. تو ایران ریز طلا داریم. به خاطر چی تو ایران ما ریز طلا داریم؟ به خاطری که کوههای ایران و بافت زمینشناسی ایران یه بافت زمینشناسی جوان محسوب میشه و بافتای زمینشناسی در دیرشناسی ایران یا کشورهای دیگه که مثلا طلای چی دارن باید به گذشته خیلی زیادتر، هر چی دیرینی‌تر مقدار طلا در سطح مولکولی بزرگتر هستش در سطح آزاد و کوههای جوان معمولا ریز طلا دارن. بس سنگایی که توش طلا یافت میشه همونجا یا سنگ‌ها یا سولفوری هستن، یعنی پیونداشون به صورتی هستش که گوگرد و دیگه چیا با اینا ترکیب شده، یا اکسیدی هستن، یعنی طلا با یک فرسایشی اومده بالا. مثلا شما چشمه های آبگرم بوده از ذخیره های آبگرمای از آب خود زمین، همزمان که می اومده این آبهای گرم می اومده بالا، در وسط این سنگ ها مناطقی که گسل خوردن، مثلا خصوصا بافتای کدوم بافتایی که آتش فشانی هستن که مثلا سنگای گرانیت یا بازالت دارن، دوچار گسل خوردگی شده در اون منطقه و این بافتا کم کم وسط این با آبای حاوی سیلیس و دیگه عناصر که گرم بودن، خود زمین به ازای هر 100 متر 3 درجه دمای آب میره بالا. اینا خودش این عناصر رو کم کم تو خودش حل میکنه و میاره سطح این جاهایی که خلل و فرج و درس تو سنگا وجود داشتن، تو بافتای آذرینی مثل گرانیت یا بازالت، اینا رسوب گذاری میشن و این سنگا حاوی طلا هستن. سنگای دیگه که حالت گوگردی دارن مثل همزمان که پیریت تشکیل میشه، معمولا تو سنگایی که دارای مناطقی که دارای پیریتن که این مال طلای سولفوری هستش بیشتر، پیریت دارن، این مناطق هم مستعدن برای سنگایی که برای جستجوی طلا کسای ادامه بدن
و مناطقی که هستن که شیست دارن، سنگای شیست. این مناطق هم در ریز طلاها معمولا گیر افتاده در اون مناطق هستش و طلاهایی که توی ایران ما داریم بیشتر ریز طلا هستش و توی هر دو نوع سنگ تشکیل شده، یعنی هم تو بافت سولفوری و هم تو بافت اکسیدی تشکیل شده. یعنی اینجا این گوگرده، این گوگرده، یعنی حالت گوگردی، زرد گوگردی داره، یعنی ترکیباتی از گوگرد در این منطقه وجود داره، ولی بیشتر ترکیبات این معدن به اکسیدی هستش و همراه با سیلیس اومده، یعنی به صورت میزبان یک مهمان اومده کنار بافتی که مثلا در حال تشکیل بوده همراه سیلیس، این هم بارگذاری انجام شده و طلا سیلیس منطقه دارای طلا هستش با بافتی که با آبای گرم این میومده همینجوری که با مثلا این هسته این نزدیک به جایی هستش که رگای طلا در زیر وجود دارن. بافت عظیمی ما در لایه‌های پایین داریم که حاوی طلا. آبای گرم از اینجا میاد بالا، کم کم فلزات تحت فشار و عوامل محیطی دیگه فلزات و سیلیسا رو کم کم با خودش حل میکنه، میاره جایی که خلل و فرش دارن اینا رو رسوب گذاری میکنه. بیشتر طلاهای اکسیدی معمولا تو سنگای متخلخلن، یک سنگای حالت زنگ زدگی دارن، زنگ زدگی حالت سیاه، سنگا بافت نرمی دارن، خلل و فرش تو سنگا زیادتر هستش. و از کجا بفهمیم که سنگ طلای اکسیدی هستش یا طلای سولفوری هستش؟ شما با یک فندک ساده، خیلی ساده، میتونین بافت شعله رو نزدیک بکنین نزدیک سنگ. اگه بوی گوگرد استشمام کردین، بوی گوگرد زیادی استشمام کردین، معمولا اون سولفوری هستش. اگر بوی گوگرد نیومد و سنگ حاوی طلا بود، اون از طلای اکسیدی هستش. حالا اینجا بیشتر معادن ایران هم بگم هم سولفوریه، ممکنه مثلا 10% سولفور از اون منطقه و بقیه اکسیدیه، یا 10% اکسیدی بقیه سولفوریه. و طلای اکسیدی روش استخراج ساده تری نسبت به طلای سولفوری داره، ولی برای مبتدیا، برای بقیه دیگهش که به ما مربوط نمیشه، خب به ما مربوط نمیشه و به بحث معادندارا مربوط میشه. طلای آزاد تو ایران خیلی کم هستش. بیان جلو، این دیگه نشون دهنده اکسیدی بودنه، نه حالت زرد رنگی تو سنگا، ولی خلل و فرج هنوز کم هستش. این رگه ها رو می اومدن به صورت چی استخراج میکردن؟ یعنی فقط دنبال رگه قطور بودن، جایی مثل دنبال رگه از همون رگه که قنای کار رو ببرن بالا. خب آره، مثلا تو این سقفا این رگه ها به صورت انشاب هستن. تو طلای تو ایران بیشتر حالت درختی دارن، یا تنه بالاست ریشه پایینه، یا ریشه بالا تنه پایینه، مثل درخت برعکس، که این بیشتر اینجوری دیده شده. این معدن طلاش بالا قطور بوده و ریشه ها سمت پایینه. بر اساس گفتا اینا هم که دیگه گفتم، اینا یه نمک اینا رو حالا بریم جلوتر که مطالب دیگه هم تو جلوتر بگیم. این تیکای گوگردیش هم چند تیکه برداریم. یا این شوره هستش، پتاسیومه که برای چند تیکه از اینا برای چی برداریم. خب بریم جلوتر همونجا. آره بیاین اینجا. نیا اینجا بهتره. نیا این زردی دیده میشه همون جان. خب زردی ها نشونه چیه میشه؟ آره اینا زردی ها معمولا نشونه که اینا طلای سولفوری هم در این منطقه وجود داره. خب اینا اکسیدهای معمولا گوگردی هستن. سولفوری هم در این منطقه وجود داره، ولی طلای غالب اکسیدی هستش. و ما خیلی کم معادنی تو ایران داریم که
فقط روی نمونه تمرکز داشته باشه، مثلا فقط یا اکسیدی باشه یا سولفوری باشه، معمولا 10% اگر اکسیدی هستش 90% سولفوری، یا اونی که یکیش قالبه، یکی قالبه تو اون منطقه، مثلا بین 90% یا 80% قالبه یکی. و روشی طلایی هم که به درد استحصال میخوره برای مبتدی، کسایی که میخوان تو خونه مثلا استخراج انجام بدن، این طلای اکسیدی هستش که ساده استخراج میشه. طلاهای با چیه؟ طلاهایی که برای سولفوری هستن که گوگردی هستن، روش استخراج بسیار مشکلی دارن و معمولا با اسیدا سر و کار دارن که خیلی هم خطرناک هستش. روش تنشینی الکترولیز، خب بدین که من براتون بکنم. یا بیاین اینجا. اینا احتمالاً احتمال این دیگه قالبش اکسیدی هستی، یعنی الان شما خیلی کم گوگردی میبینین، جایی که گوگرد بشه قالب باشه خیلی کم. حالا بریم جلوتر بعداً اگر مسئله هستش که الان در حد اطلاعات خودمون اینجا که آبم دیگه شد. الان جایی که گوگرد زده بیرون یعنی چه؟ یعنی اینجا دیگه سولفوری هم داره. معدن تنها بر اساس سنگ این معدن تنها بر اساس طلای اکسیدی نیست و مقداری از طلا به صورت چی خواهد بود؟ به صورت سولفوری خواهد بود. این معمولا این طلاهای سولفوری رو کبوتر بودن اونا، خب طلای سولفوری رو به روش الکترولیز خب به صورت لجن آنودی و کاتودی استخراج میکنن. یکی از روش‌هاش. بیان اینجا، ببخشید بیان اینجا. این رگا حاوی این رگا هم حاوی طلان. صبر کنید. آره اینا مثل همون تو فیلم ها میبینین یه رگای زرد میزنه تابه گردونی میکنه، اینا دونا. این ترکیبی از طلای فسفوری و افتاد تو چشمم، طلای سولفوری و فسفوریه. از این خاک یک مقداری، ببخشید روز نمک میریزه رومون، خب از این خاک یه مقداری بر میداریم. این بگیم بزن که از وقت این چیز بردی از اینجا. یا بیاین اینجا. شما بیاین جلوتر همونجا. خاکای زرد هم آره بیا. بگه ایستیای چی میشه؟ اون سنگش هم آره این سنگش. اینا رو برای کسایی که میخوان مبتدیان مثلا به صورت ابتدایی مثلا طلا استخراج کنن، دنبال طلای سولفوری نگردن، طلا اکسیدی باید دنبالش باشن. طلای سولفوری خیلی زحمت استخراج دارن. خب اینو شما بردارین دیگه. خب بریم جلوتر. معمولا طلا تو سنگای تو خاک کاولن هم سنگ مناسبی هستش برای چی؟ خاک کاولن اینجا هم هستش. سیاه فکر کنم کاولن نه کاولن سفیده بیشتر. خب یک خاکی هستش سفید رنگ هستش و توی مناطق ما زیاد هم هستش. معمولا درصدی طلا داره و حالا بر اثر پی پی ام زیر 5 پی پی ام به درد استخراج نمیخوره. ببخشید من چیزی افتاده تو چشمم. خب نه بریم جلوتر که زیر 5 پی پی ام به درد استخراج نمیخوره. یعنی استخراجش قابل صرفه برای مبتدی نیست، برای کسی که مخواسته باشه. اینجا که آبه دیگه، اینا کلا زیر آبه. این قسمت معدن زیر آبه. آبش میشه خالی کرد که باز استخراج. آره دیگه اینا زمان خودشون که استخراج میکردن 40 متر پایینتر الان. الان شما نور رو بندازید ته آب ببینین. ببینین یه هنوز چقدر
میره. چقدر آب زلاله نیو دیده میشه عمو جان. مغز آب 40-50 متر معدن زیر آب الان. اینجا آب 7 متره. و اینجا هم که میبینید دیگه نمک ها انواع معمولا توی مناطق نمک های چرا یووی هم تاثیر داره؟ حال بیارش که امتحانش کنیم همون. بیاره که امتحانش کنیم. بریم نورا رو خاموش کنیم. آره بنبسته. شما باید خاموش کنین دیگه. خب این نه تو کنه چراغش برعکس خب اینه بر یوبی شو. این ودیه آره بچرخون چراغ. خب ساکی خاموش کنم همون جان. خب خاموش کنین شما باید نور همه نورا رو باید خاموش. خب من یه لحظه اینو خاموش. نه اون نور فسفوری که برای راهنما قدیم گذاشتن یا جدید و بقیه نمک‌های پتاسدار هستش که نشون داده میشه بیا تو سقفو بگیرم اونجا. یا قسمت‌هایی که مثلا دارای سیلیس هستش خب یه مقداری سیلیس و میکا داره واکنش نشون. با دیگه بزنین حالت دیگه بشه بهتره. خب یا واکنش نشون بده قسمت‌هایی که حالت میکا دارن و خب و سیلیس یا یه خورده واکنش نشون بده. این واکنش اولش بهتر بوده یا قسمت هایی که پتاس دارن چون این پتاس این منطقه حاوی مقداری گوگرد همونجان گوگرد حالت فسفوری داره. در دوم چون بعد تو فیلم بهتره. خیلی خوب که مشخص میشه کلا. خب این حالت گوگردی فکر کنم اینجا هستش. یعنی اینجا این حالت گوگردی هستش. نه همونجان ببینی واکنش نشون میده. خب الان دیده میشه؟ آنیا اینجا هستش. خیلی بریم این قسمت هم بریم. این هم یکی از تونل ها هستش و این رگه هستش که نیا طلای کلن اکسیدی داره. نیا بیان اینجا این رگه هستش این طلاش کلن دیده میشه الان. نیا طلای اکسیدیه. این رگه اصلی بوده. آره این رگه اصلی بوده که استخراج میکردن و اینجا بیشتر قالب رگه اکسیدی هستش. این معدن باید سنگای بیرونی ها اینجا مثلا سولفوری هم حالت سولفوری اکسیدی دو با هم. آره زیر اکسیدی حالت سولفور و اکسید رو با هم داره. این هوا گرفته اینجا آره. شده. وسط میتونی اینا بزنید تیش الان. آره پشتش باید سیاه در بیاد. پشتش سنگ سیاه در بیاد. آره اکسیدیه. خب از اینجا که از این رگه که نمیتونیم چیزی برداریم نمیشه. بریم از بیرونش برداریم. این نمیشه استخراج کرد. چشممون پر خاک میشه. خب اشکال نداره. بزن گوشیتون رو چیزی من خاموش کنم دارم چرا؟ بهتر میفهم. جان؟ بهتر میفهم. اون رگه رو نمیشه اینجا استخراج کرد. من میدونستم این رگه ها بسیار وسط که اینا سخته. قلم میومد. آره اگه اکسیدی تنها یا سولفوری تنها باشن حالت تخلخل وسط اینا دیده میشه. حالت نیا تو رگای گرانیتی خب جایی که سنگای بازالتی وجود دارن هم اینجا توضیح بدم. خب گرانیت یک نوع سنگه که هست از ماگما. آره ماگما تشکیل میشه. خب این زمانی که گسل میخوره بعداً بر اثر فرایند این آبهای گرم میاد کم کم اینجا هی بارگذاری میکنه. از دو طرف شروع به بارگذاری میشه. خب آره لایه گسل خورده باشه زمین و ترکه و خلل و فرج داشته باشه
معمولا سنگ ها اینجا از دو طرف شروع به رشد میکنن و همراهش کوارتز تشکیل میشه، فلزات، چی در صورتی که اون آب گرم از پایین حاویه، یعنی از قبلش نبوده. نه، کوارتز که بعدا اینجا بر اثر رسوبات سیلیسی اینجا تشکیل شده، دگرگونی و فرآیند زمانی باعث شده این آب حاوی سیلیس و عناصری مثل اگر از رو اونا رد بشه، مثلا از رو رگای طلا رد شده، از رو آبای یا ذخایر طلای پایینی رد شده، این آبای گرم اینا رو تحت فشار میاره، کم کم وسط این خلل و فرش بارگذاری میکنه و همینجا کوارتز هم مثل معمولا کوارتز های شکل میگیرن که حالت دندونی دارن، از دو طرف شروع به شکل‌گیری میکنن و اگر اون آب حاوی کانیا باشن، کانیا وسط این سیلیسا بارگذاری میشن. معمولا سیلیساش حالت کدر دارن، یک حالت کدر شفاف نیست که نشون دهنده اینه که این یک فلزی رو مهمون خودش داره. خب مهمون خودش یک چیزی رو داره که از حالت شفافیت خارج شده. خب این قسمت رو باید از اینجا بریم. این برای چی بودم؟ کدوم ها؟ این برای اینجا که هیچ چی نیست. رفتیم قبلا. بریم علاقه. خب برو حالا که اینجا بریم اینجا. اینجا همونجا اصلا هر جاش به جای وصل. بیاین اینجا. اینجا هم باز نشون دهنده رگای سولفوری و اکسیدی با همن. خیلی کمه اینجا. این طلاها معمولا تو عمق بهتره، تو عمق بهتر هستیش. بعضی از رگا کلا تو عمق به چی بهتری میرسن، به بازده بهتری میرسن. بعضی سطحی بازده دارن، عمقی دیگه به هزینه استخراجش نمیارزه، یعنی دیگه اونجوری ساده بگم. خب بریم این قسمت. خب اینجا هم که همون دهانه ورودی اصلی هستش و آب. این 40 متر 50 متر، الان اینجا 8 متر 9 متریم دیگه، ما 40 50 متر زیر زمین همونجا. معلومه چه تونل اینجا زیر زمین. از روش راه بوده. آره از رو اینا. این ممکنه از اینجا تا اون جای جلوتر هم به چای دیگه وصل باشه. کجا؟ کدوم سم؟ مخواستم بریم برگشتیم بر. کجا بریم؟ کجا بود؟ بریم. شما راه دیدی همونجا بگین که ما بریم. هر جا که شما بگین ما میریم همونجا. اونجا که مخواستم بریم باز برگشتیم بر. این طرف. خب نه این بر. کجا بود؟ احمد آقا دارم. خب بریم. صبر کنین که این من چراغمو خاموش کردم، دیدن جلومی دیده نمیشه. خب اینجا این که پایان همو جان. خب این بر که آمدین گم نشین تو معدن. برین که من به جا. خب صبر کنین برین جلوتر. ما از اون بر اومدیم، بیاین اینجا. عمو جان، عمو جان بیاین اینجا. این راه جدیدیه. آره اینم نمیره به سمت بیرون، این یک تونله. خب بیاین اینجا. این بهترین خاکو داره عمو جان. بیا اینجا. من بیام بالا که احمد آقا بیای. سرت نزنی اونجا که. این بهترین خاکشه نه. این رگه بوده. آره اینجا. پایین بهتر. ببینی بو گوگرد استشمام میشه. بو گوگرد با همین دم چکش میشه کم کم. خاک سیاه در نیوردی چش بودیم به سنگ این زیادی. خب اینم
این از دو لایه تشکیل شده، هم لایه سولفوری داره هم اکسیدی. اینجا رو کبریت میاد. آره میگه کسی کبریت زد. خب بریم همونجا. بریم سمت بیرون. آره جلوتر اینجا هیچ جا نداره همونجا. پایین. این اونجا رگه چیزی داره، برو فیلم برداریش بکن. بریم چشه امروز بشوریم. آره من چیزی افتاد تو چشمم میسوزه که. آره شما میخوام بیان شما برو ببین کجا هست همونجا. دوربینی بگیر برو، من برات نور گرفته دارم. زیر تخته. از زیر برودی. اینجا که میرسه بمبست داره نمیدونم تو بنشاره. بنبست شد همونجا. آره خب حالا فیلمی بگیر برای دوستان. سولفوری امروز باید تو دمه 500 درجه اول پختش بده که همه چی گردش بسوزه، همه چیش بسوزه. بعد شروع کنی کارش. خب اینا مربوط به بحث استحصاله. خب بلا یکی از روش ها خب پختنه. خب یکی از روش های استحصال خودش پختنه، یعنی کوارتزو بپزی تفش بدی کوارتزو، یک حالتی بعدن هی داخل آب قرار بدی تا سنگ خورد و پودر بشه. خب یکی از روش های استحصاله، ولی اینا اینقدر زحمت داره این روش های استحصال طلا که یعنی پی پی ام بالا میصرفه. زیر گفتم 5 پی پی ام که اصلا برای مبتدی و غیر معدندار اصلا نمیصرفه. خب برای مبتدی باید حداقل عمو جان 5 پی پی ام باشه. خب که یعنی بصرفه براش. و تا 13 پی پی ام هم رگای هستن که 13 پی پی ام 14 پی پی ام جواب میدن، اونا خیلی بهترن. و این که روی نیم پی پی ام باشه یا 1 پی پی ام یا 2 پی پی ام معمولا برای معدندار میصرفه. معدندار چه کسی؟ یعنی کسی که ابزارالات بزرگ داره، در حد کلان میخواد استخراج کنه، برای اون میصرفه. ولی برای افرادی که میخوان تابه گردونی کنن و تو خونه طلا رو استخراج کنن زیر 5 پی پی ام نمیصرفه. امروز بگی بیا آقا کامل یه رگه هست ها. رگش بوده زدن این خورده آره. شونده. رگه اونجا ریز رگا هستن. این رگا معمولا حاوی سربن، همراه سرب، همراه پیریت، همراه کالکوپیریت، همراه مس. خب مناطقی که مس دارن من بیام عطر ترساتون همینجا شما هم چشمتون رو مثل من خواهیم کرد، بی خیالش بشید من بیرون سنگشو بهتون میدم. شد آقا رضا شد خیلی بریم عمو جان بیرون سنگش هست. یا علی یا علی اینم روشنایی. خب بریم که اون سنگی که اینجا بود بهتون نشون بده. نمک‌ها ریخت تو چشمم. آره آبارم همراهمون نبردیم که چشمم خیلی میسوزه. خب این استحصالی خود معدن بوده. اون کما هست، اون یا اسمش کماه عمو جان.
اون کما خب یک داروی گیاهی فوق العاده است. نمیخواد، میریم جوی ماشین میشوریمش. خب آره بیان اینجا. یا این همراه با سربه. یا سربا معمولا وسط لایه هایی که یکی از سنگایی که ممکنه طلا داشته باشه سنگای سرب و روی هستش. خب این سرب داره، وزن سنگ بالا سرب داره. چطور تشخیص بدیم این سربه؟ یعنی سربا حالت فلس مانند دارن، مثل میکان در سنگ اونجوری دیده میشن. آره مثل پولک مای تقریبا. نه میخواد اسپری آب نیست، اینا احتیاج به اسپری آب نداره، باید همونجوری تو نور آفتاب بگیری که برقش دیده بشه. خودت بگیرش که برقش دیده بشه. حالت فلس مانند دارن. خب بیاین اینجا. این بیا عمو جان، دیده شد اون تیکه که طلاست. نیا از کجا بفهمیم حالا این طلاست یا پیریته؟ خب این از کجا بفهمیم؟ یکی آره طلا معمولا نیا پیریت حالت این رو اگر زیر یه خورده اگر این رو با چی یک عکس ازش نگیریم بزرگش بکنین، خب بعد میبینین پیریت حالت مکعبی داره، یعنی اون حالتی زاویه داره. طلا به صورت آزاد حالت مکعبی اصلا فکر میکنی فلسه. خب یه فلسای چارگوشه اینجوری مکعبی حالت زاویه داره. طلا در آزاد توی سنگ هیچ وقت حالت شکل مشخص و هندسی نداره. یکی از روش‌های تشخیص اینه که شکل هندسی مشخصی نداره. این یکی از روش‌ها. خراش هم میگیره. خب معمولا پیرید با ضربه زدن از بین میره، یعنی تیکه تیکه میشه، همچون فلس ازش جدا میشه. ولی طلا حالت چکشخواری داره، یعنی اگه میخو بهش بزنی میبینی یه گودال شد. یک مثل نوک سوزن رفت پایین بدونی که از کنارش چیزی بپره بیرون، یک حالت گودال مانند تو سنگ ایجاد میشه. خب امیدوارم دوستان در همین حدی که امروز اومدیم اینجا یک چند نمونه اون دفعه پیش فیلمی قول داده بودیم یعنی خاکا ببریم یک تابه گردونی بکنیم. امروز که اون روز یادمون رفت و امروز یک کم خاکا ببریم تابه گردونی هم بکنیم ببینیم چیزی به درد بخوری داره و برای دوستان فیلم خواهیم گرفت. اینا که سنگین سرب. آره سرب اینا. بیشتر طلاهایی که ما داریم توی مناطق کویری ما خب یا به مس وصله، خب یا به سرب وصله، یعنی به عنوان مهمان همراه ایناست. خب و سنگ طلای خالص که یعنی یک جای باشه که بگیم دیگه طلاش یعنی طلای خالصه، سنگش فقط طلا داره، خیلی کم یافت شده، خیلی کم. موارد استثناء همیشه وجود دارن. این که مثلا میگه طرف اومده تو رودخونه مثلا سمت آذربایجان یه تیکه طلا اینقدر پیدا کرده، این اگر تکرار بشه 20 نمونه تکرار بشه در حد اندازه‌های اینقدر تا اینقدر، این میشه روش حساب کرد. ولی یک نمونه همیشه استثناء هستش، یعنی استثناءاتی تو طبیعت وجود داره که ممکنه مثلا به صورت در یک سنگی که اصلا شما مثلا مثل لیمونید، خب یا اکسید آهن که خیلی احتمال پایین وجود داره، شما تو اونان تو یک استثناء ببینید. ولی معمولا تو یا میزبان با مهمان با مس هست، سرب هستش، روی هستش و کوارسایی که سیلیسایی که و شیستا معمولا با این سنگا تشکیل میشن و تو پایه های گوگردی مامورای گرانیتی ها اگر که پایه سولفوری داشته باشن یا پایه اکسیدی که دیگه تو معدن توضیح دادم. موفق و مؤید باشن دوستان.